الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امروز هم میخوام در مورد یکی دیگه از اشتباهات و خطاهای دیگری که رایج هست در بین مردم و شاید گمان میکنن که کار خوبی میکنند رو مورد بحث قرار بدیم. در عبادات عرض میکنم، مخصوصا در نماز که صحبتش رو میکنیم. در این امروز هر روز چند تا از خطاها رو میگیم. امروز هم تعدادی از اون خطاها رو میگم که رایج هست و گفته میشه. یکی از اون خطاها خیلی موارد دیده میشه، مردم میان در سجده آخر، حتی بعضی از ائمه مساجد هم این کار رو میکنن، سجده آخر رو طولانی تر از بقیه سجده ها میکنند و همه نمازش رو به هر حال به شکل معمولی میخونه، رسید به سجده آخر زیاد طولانی میکنه، مشغول بیشتر دعای بیشتری میکنه تو سجدهش و طولانی میخونه و این خلاف سنت هست. سنت پیامبر این گونه نیست. سنت پیامبر در رکوع، در سجده، در نشستن بین دوتا سجده، همه اینها مساوی هستند، از رکعت اول تا رکعت آخر هیچ کدومشون طولانی تر از یعنی دیگری نیست. سنت پیامبر این بود، اینها رو مساوی میخونده. و اما در قیام و در تشهد آخر این دوتا طولانی تر بوده. قیام طولانی بوده چون قرائت طولانی درش بوده و تشهد آخر. این رأی رو که عرض میکنم رأی ابن جبرین هست رحمه الله، ایشون هم این رو تایید میکنه و حتی ائمه در مذاهب چهارگانه اهل سنت این رو تایید میکنند. اما خب روایاتی هم وجود داره که بعضی از اهل حدیث میگن که قیام و رکوع و ایستادن از رکوع، یعنی از رکوع سر بلند کردن و سجده و نشستن بین سجده ها مساوی هستند. همه اینها میگن مساویان. البته این در عمل چنین چیزی وجود نداره که همه مساوی باشن، بلکه رکوع کردن، سر بلند کردن از رکوع وقتی که میگی سمع الله لمن حمید ربنا ولک الحمد، و سجده و نشستن بین دوتا سجده، اینها میزانشون و مقدارشون از رکعت اول تا رکعت آخر مساوی هست و طولانی کردن یکی از اینها و به شکل مرتب همون یکی رو طولانی کنی، این خلاف سنت پیامبر است علیه السلام و چنین چیزی نبوده که یکی رو طولانی تر از بقیه بخونه و اینو زیاد کردن. نمیشه بهش بگیم که بدعته، ولی خلاف سنت پیامبر اکرم علیه السلام هست. اگه میخوای دعا کنی، خب در تشهد میتونی دعا کنی، یا اگه میخوای طولانی بخونی همه سجدهات رو طولانی کن، همه سجدهات رو مثل هم طولانی بخون، در همشون هم دعا بکن، هیچ ممانعتی در این موضوع وجود نداره. اما اینکه فقط سجده آخری رو اختصاص بدی به این موضوع و طولانیش کنی، این عمل خلاف سنت است و لازم هست که ما این رو ترک کنیم. ما مأموریم به این که تابع سنت پیامبر اکرم علیه السلام باشیم و خودمون چیزی رو اضافه نکنیم در دین و بخوایم که چیزی رو اضافه کنیم و چیزی رو به این شیوه که خودمون میخوایم فکر کنیم که این درسته و بر مسائل دینی اضافه کنیم. این رو عده زیادی، حالا خیلی از مسجدی هم که بنده نماز خوندم درش در چند روز گذشته، دیدم حالا پیش نماز همین کار رو میکنه و مرتب سجده آخر رو طولانی تر از بقیه سجده ها میکنه و این خلاف سنت است. یک خطای دیگری که وجود داره در نماز، بعضی وقتا خیلی موارد دیده شده یک کسی حالا گوشی موبایلش همراهش هست، گوشی موبایلش زنگ میخوره و یا خیلی مواقع هم هست که میبینی موسیقی روی گوشی موبایلش گذاشته، این زنگ میخوره و موسیقی میذاره و اینم داره نماز میخونه، فکر میکنه اگه دست کنه تو جیبش و اون رو خاموش کنه نمازش باطله و این در حالی است که باید این کار رو بکنه. هر حرکتی و هر فعلی که به نفع نماز هست و لازم هست تو نماز انجام بدی، نمازت باطل نمیشه. ببینید اینکه حتی در نمازت اشاره کنی به چیزی اشکال نداره اگه ضرورتی وجود داره. اینجا طرف میاد داخل مسجده، یه موسیقی گذاشته روی موبایلش، زنگ میخوره، همه یه مسجد رو پر از موسیقی میکنه،
ولی دست نمیبره این رو چیز کنه، این رو ببنده. و این یکی از خطاهای خطرناک است. این خطایی است که باید متوجه باشید نمازی که میخونید نباید باعث بشید دیگران رو مشغول کنید یا خودتون رو مشغول کنید و هم ذهن خودتون مشغول کنید، ذهن دیگران رو مشغول میکنید. بعد از نماز مردم بهت اعتراض میکنن در حالی که میتونین حرکت رو انجام بدید. پیامبر اکرم علیه السلام وقتی که نماز میخوندن بچه‌ای که همراهش بود به خاطر اینکه گریه نکنه این رو بغل میکرد. چرا؟ چون این بچه داشت گریه میکرد و گریه کردن این بچه هم خود ایشون هم بقیه رو مشغول میکرد. پس بغل کردن میتونه یه خانمی بچه‌ش هم بغل کنه نمازش هم بخونه. نشست بذاره دوباره بلند شد بغلش کنه با همراهش باشه. و این هیچ اشکالی درش نیست. نمازت هم درسته، نمازت هم باطل نیست. و یک چیزی داره میفته، دست بگیری نماز میخونی جلوش بگیری نذاری بیفته، مانعی نداره. یا حرکت کردن داخل نماز به خاطر ضرورتی، به خاطر نیازی. موارد زیادی بوده دیده شده مردم اونایی که در صفای اولی نماز میخونن حالا میخوان نماز تموم شده میخوان بلند شن بیان بیرون، اونی که در صف آخر داره نماز میخونه جلو نماز رو جلو همه رو گرفته، اونا باید سر پا میایستن و اینم خیلی با تأنی داره نمازش رو میخونه، فکر میکنه اگر یک قدم بیاد این طرف یا یک قدم بره اون طرف نمازش باطل میشه، در حالی که اگه این کارو بکنه خیلی کار درستی رو کرده که تو نمازت اشکال نداره یک قدم برو اون طرف راه مردم رو باز کنی، یک قدم بیا این طرف راه اون یکی رو باز کنی. یا در نمازت هستی فاصله بین تو و بین نمازگزار دیگری 1 متره یا 1 وجبه و تکون نمیخوری که بری به اون نزدیک بشی، در حالی که پیامبر فرموده من وصل صفا وصله الله، کسی که صفی رو به هم وصل کنه خداوند اون رو به رحمتش وصل میکنه. پس شما باید حتما اون قدم رو بیاد این طرف، هیچ اشکالی نداره. پیامبرم فرمود لینو بی ایدی اخوانکم، به نرمی دستشون رو بگیرید طرف خودتون بکشید. حالا شما به نرمی دست اون طرف بغل دست رو میکشید، نه اون عناد میکنه و نمیخواد و همینطوری ادامه میده. این هم از خطاهای رایجیه که فکر میکنه مردم همه ایستادن که راه رو براشون باز کنه این آقا و اینم داره خیلی با تأنی و طول میده. اگه قبلا یک کم با آرامش میخوند الان طولانی تر میکنه و مردم رو همینطوری نگه داشته و شاید هم کسی واقعا گرفتاره میخواد بره بیرون، هیچ اشکالی نداره شما جا به جا بشید، جا باز کنید برای دیگران، نماز تو کوتاه کنی، از اون ادعیه و اذکار اصل نماز رو میخونی، اون اذکاری رو که اضافی میخوندی حالا یه دونش رو کم کن به خاطر اینکه مردم کارشون را بیفته و برن. ببینید این دیدی که به نماز داریم فکر میکنیم که نباید هیچ حرکتی بکنیم، در حالی که طرف گوشیش داره زنگ میخوره، داره موسیقی گذاشته، داره مردم رو مزاحمت ایجاد میکنه و این همچنان هی داره کاری نمیکنه گوشی رو ببنده. گرچه اصل این هست که وقتی که وارد مسجد شدی گوشی رو ببندی که دیگه زنگ نخوره یا روی سایلنت بذاری، اما حالا وسط نماز زنگ خورد جلوشو میگیری و خطاست این که هیچ حرکتی نمی کنی و هیچ کاری انجام نمیدی و این نهی داره برای خودش آواز میخونه و موسیقی رو گذاشتی برای مردم همه تو مسجد به جای اینکه نماز بخونن باید به گوش بدن به موسیقی که شما براشون گذاشتید. این متنبه باشید به این، هر وقتی هر فعلی که به نفع نمازت بود میتونی انجام بدی، حرکت کنی، جلو بیای، عقب بری و یا اذیت و آزاری رو از خودت دور کنی. مثال عرض میکنم، شما دارید نماز میخونی یه عقربی داره بهت نزدیک میشه، میتونی بهش بزنی بکشیش، میتونی دورش کنید از مسیرت با دست یا با هر وسیله دیگری و هیچ ایراد و اشکالی در این نیست، این حرکاتی که به نفع نمازت هست. اما حرکت‌های اضافی بدون نیاز، حرکت‌های غیر ضروری، رفتن به این طرف و اون طرف و راست و چپ و یا بازی کردن با روسریت و یا بازی کردن با ریش و با سبیل و با نمیدونم لباسات بازی کنی و مشغول اینا بشی، این دلیل نبودن خشوع هست و این اگر در بعضی از آراء فقهی میگه اگه بیشتر از 3 حرکت غیر ضروری انجام بدی نمازت باطله، ولی حرکت‌های ضروری برای نماز اشکال و ایرادی درش نیست. این از مواردی بود که عرض کردم و لازم هست که به عنوان خطاهای رایج بهش توجه کنید و این رو در نظر بگیرید. مورد دیگری که وجود داره و لازمه که
بهش یعنی هشدار بدم و به عنوان خطای رایجی که در بین مردم وجود داره اینه که جواب ندادن به اذان هست. وقتی که اذان گفته میشه خیلی کم میبینی مردم جواب اذان رو بگن، جواب اذان رو نمیگن و این اشتباهیه که وجود داره. جواب اذان دادن یکی از سنت های مؤکده. جواب اذان بدید، هر وقتی که اذان رو شنیدید جواب بدید. خیلی ها هستن که جواب اذان رو نمیدن و به اذان اهمیتی نمیدن و این لازم هست که ما متوجهش بشیم و این رو به خوبی بدونیم و توجه کنیم به این نقطه که اذان یک عبادت است و جواب دادن به این اذان هم عبادت است و ثواب مخصوص خودش رو داره. بعضی از خطاهای رایجی که وجود داره، یک خطایی است کسی فکر میکنه چون مریضه دیگه نباید نماز بخونه. چند مدت پیش یکی از دوستان گفت که حالا معروف، میگه یکی بود که معروف بود به این که ملا هست، میگه پاش شکسته بود، رفتم عیادتش، گفتم چطوری فلانی؟ گفت که به هر حال احوال پرسی. گفت والله وضعم خیلی بد، الان این از وقتی که پام شکسته 6 ماه میگه من نماز نخوندم. چرا نماز نخوندی؟ اسمش هم معروف به ملا، البته خب علمی نداره به اون صورت، ولی نه به اون صورت، اصلا علمی نداره. این دلیل بر جهل طرف مقابل هست و از طرف دیگه دلیل بر بی‌همتی و کم همتی هست. ایشون یه پاش شکسته. من میشناسم انسانی که هر دو زانوشو عمل کرده و روی ویلچر داره راه میره، اما نه تنها که نمازشو مرتب میخونه بلکه کارهای شخصی خودش هم خودش میکنه. تو خونه خودش داره خانمیه که هر دو زانوشو عمل کرده، روی ویلچر راه میره، با به سختی با این عصاهای 4 نمیدونم چی بهش میگن اینا داره راه میره، اما با این وصف آشپزی میکنه، خونه‌شو تمیز میکنه، نمازشو مرتب میخونه. دلیل بر همت است. اما اونی که خطاهای رایجی که وجود خیلی از موارد است، همین که کسی دید که مریضی دیگه نماز نمیخونه میگه بعداً قضا میکنم. این گونه نیست. نماز یکی از مهمترین فریضه اسلام هست که حق نداره انسان به هیچ وجه اونو ترک کنه. پیامبر فرمود اگر نتونستی ایستاده بخونی نشسته بخون، اگه نتونستی نشسته بخونی دراز کشیده بخون، اگه نتونستی حتی هیچ کدوم از اعضای بدنت کار نکرد، مغزت کار کرد، تو فکرت این رو حتما بیار و دعا و اذکارش رو بخون، سوره فاتحه رو بخون و تصور کن که تو داری نماز رو میخونی. حتی به فکرت نماز بخون. اینها این است که انسان نباید به هیچ وجهی ارتباطش رو در نماز با نماز قطع کنه و رابطهش رو با خداوند قطع کنه به حجت اینکه مریضه. مریضی بگو کسی برات وضو بگیر اگه نمیتونی وضو بگیری. اگه نمیتونی وضو بگیری تیمم کن. اگه غسل برته تیمم کن. همونطوری که پیامبر فرمود اگه ایستاده نمیتونی نشسته نماز بخون. میتونی که نشسته نماز بخونی و معذور نیست تا زمانی که میگه، همونطوری که پروین اعتصام میگه که تا نفس باقی است تن معذور نیست. تا زمانی که میتونی نفس بکشی معذور نیستی. تو میتونی نفس بکشی، عقلت کار میکنه، فکرت کار میکنه، حواست سر جاشه، باید حتما عبادت تو انجام بدی، نماز تو بخونی و تکالیف شرعیت رو هم انجام بدی. بله تخفیف داده شده، ولی به این معنی نیست که تکلیف رفع شده. اگه انسان مریض بود، ببینید اشاره‌ای که میگه شیخ ابن عثیمین هست که در اون میگه که بعضی هستن که نمازشون رو ترک میکنن. كثير من المرضى لا يستطيعون الوضوء ليس عندهم تراب وربما على ثيابهم نجاسة فتجد الواحد من يقول اصبر حتى يعافيني الله عز وجل واتوضا واغسل ثيابي وما اشبه ذلك. میگه بعضی هستن که مریضن، امکان داره لباسش هم یا بدنش هم نجس باشه، میگه خب نماز نمیخونم، صبر میکنم تا این، مخصوصا اونایی که تو بیمارستان، میگه خون روی بدنمه، نمیتونم نماز بخونم، نمیدونم اینا نجاست روی بدنم، امکان داره ادرار روی بدنم باشه، چون خب رو تخت خوابیده، به هر حال بلند نشده، نرفته دستشویی، یا وسیله‌ای براش آوردن، لنگی یا لگنی چیزی براش آوردن که تونسته دفع حاجتش بکنه، الان
احتمال اینکه نجاستی روی بدنش باشه هست. میگه اینها رو میگه که نماز نخونه تا زمانی که خداوند شفاش بده، بعد بیاد بیرون، بعد غسل کنه، بعد نماز بخونه. ایشون جواب چه میده؟ میگه نقول لهذا ان تأخیر الصلاة حرام علیک. میگه بهش میگیم که تأخیر نماز بر تو حرامه که نماز رو تأخیر بندازی. و ما یدریک، از کجا میدونی؟ فلعلک تموت، شاید هم بمیری، شاید اصلا از این مریضی نتیجهش شد این که فوت کنی و فرصت پیدا نکنی که این کارا رو بکنی. چرا فرصت رو از دست میدی؟ وقتی خداوند اجازه بهت داده نماز بخونی، حیف نیست این لحظات رو از دست بدی. چه بسا بلند نشدی از جات و لحظات مهمی رو از دست دادی. میگه فلعلک تموت قبل ان تصلی فالواجب ان تصلی على حسب حالک. میگه واجب است بر تو که بر اساس حسب حالت خودت نماز بخونی. حالتت چیه؟ قیام نیست، نشسته نیست، دراز کشیده، نمیتونی طهارت کنی، با همون وضعیتی که وجود داره. اونی که تکلیفش لا یکلف الله نفسا الا وسعها، وسع تو، توان تو، طاقت تو چقدر هست، بر اساس به اندازه همون طاقت و توانت کارتو انجام میدی. وضوتو میگیری و بدنتو تمیز میکنی تا اندازه که میتونی. بعدش هم که نتونستی فاتقوا الله ما استطعتم، هر چقدر میتونید رعایت کنید. نتونستید دیگه تکلیف نیست. میگه چی؟ میگه فالواجب ان تصلي على حسب حالك ولو كان عليك نجاسه لا تستطيع ازالتها. اگه نجاستی هم روی بدنت بود نتونستی اون رو برداری، نتونستی تمیز کنی. البته امروز همه امکانات تمیزی وجود داره، دستمال‌های مرطوب وجود داره، نمیدونم همه وسایل دیگری که تمیز کننده هست اینها وجود داره. اگر هم نتونستید به اندازه کافی، چیزایی هست که روی زخمت مثلا خون هست، روی بدنت ادرار هست و به کامل نمیتونی اون رو برداری یا امکانش نیست یا جوریه که نمیتونی حرکت کنی. لو لم يكن عندك ماء تتوضأ به ولا يمكن ان تتيمم. میده حتی اگه آب هم نداشتی و تیمم هم نتونستی بکنی، با همون کیفیت، با همون حالتی که از نماز بخون. میگه به هیچ وجه عذری برای ترک نماز نداریم. ترک نماز حرامه، پس سعی کن هر طوری که میتونی نماز بخون، هر طوری که میتونی نماز بخون. به انتهای برنامه امروز هم رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.